زیاد جدی زندگی نکن. این کمالگرایی بده، خوب نیست. ما اصلا نباید آدم کاملی باشیم. تو منو با این نقص ها باید قبول کنی. اصلا نباید کسی رو راضی نگه داری. دیگه فهمیدم من نباید آدم اسیری باشم. باید یه کاری میکردم بقیه خوشحال باشن که منو دوست داشته باشن. اصلا دوست نداشته باشن چه فرقی میکنه؟ من باید خود واقعیم باشم. تبدیل شدم به یه آدمی که واقعی خوبه، عاشق تک تک لحظه های زندگی من. باورت میشه من عاشق وسایلمم. احساس میکنم وسایلم انرژی دارن و من با اینا حال میکنم. عاشق خونمم، عاشق تک تک لحظه هامم. ببین سنم سنیه که دیگه وقتی ندارم برای ناراحتی. من بدون دلیل خوشحالم. واقعا معجزه است زندگی دیگه. هم که داریم راه میریم حرف میزنیم اینا همه معجزه است. هم که دستام داره کار میکنه اینا معجزه است. به سن و سال من که برسی میبینی همه اینا معجزه است. زندگی کردن معجزه است.